باباجان جزیر لنگری جزیر ایش وای ای برادر من باز اگر الله شوی در جای همین کاری که باز همین بدبختو کردن یارو بدبخت با کدام خاطر من میگم بدبخت با کدام خاطر میگم که ایروی 4 تا پسرانی که حرام کار ایروی 4 تا پسرانی که لعنت شده که تمام این تاجیک نومی مهاجرت جزیر کرده سودیان بین خچو گروه جمع کردن بچهای کوچه را در آوردن لپوت کشپک تاجیک به تاجیک او بدبختا کلونا را یگان چه نقپیدیان و یا گرفته رفتن 4 تا بیچاره او رایون مسکو نوی مسکوش میگن دوستای من در اونجا کار میکنن در استرویکا خانه به خانه درآمدگی هم روز که افشین اوج درآمده شده هم ملیسو بعضی بچه‌ها به حجت در حقیقتا 3 4 5 سالی کار میکنن او نوی مسکو میگن خای رستوران کلونای بمبره الله لعنتون کنه حرام خورای امو پسرینگو حرام خورای میگم که پادلی چنه کردن الله لعنتون کنه ایرو شما چقا بچه‌ها روز دیپارتاسا کردن بچه‌ها بیگناه قبیله دیپارتاسا کردن همون بدبختا را از حکومت تاجیکستان من به خاطر الله میگم به خاطر همین مهاجر ازوکشدگی حکومت تاجیکستان خواهش میکنم همون پسرینیکار یعنی که سازداوت یلی همون شوم و فیدنه را بخپن در این جهت اوجا محکم کنن آخی ایروی وایو اگر ما میبدیم والو قسم فلان مو میکردن اگر ما میبدیم فلان میکردن ایروی شما کشید ایروی شما او خیچید بدبختو ایروی وایو نه تنها شرمنده شدن ماشینا و مردکارش کستن ترزهای رسورا یکی میتجش کستن اما متاسفانه تمام مهاجرات در همون نوی مسکه قریب 5000 3000 تاجیک کار میکرد اگر خطا نکنم یا خیلیش حجت داشتن یا خیلیش حجت نداشتن الله شاید همه را دیپارتاسا دارم الله شاید که یک مورا لعنت میگم ای مردم عقلاتو در جا پسرینیکای حرام میگیره وای کار شما هست میگیره کار میتی خدمت حلال کار میکنه الله برکت اوتیا پسرینیکم ریس میکنه او کارگر میاش پاکلوب کم میزنه کافل میچسبونه تو پسرینیک پگر امجد میقپا میگه سوما بیار تو سوما جا گفتن نتونی بدر خونه تا میره یا اگون بلوگر میبرار شرمنده میکنه یا پاسول است یا چی میکنه کنسولی او پسرینیکا ریس میکنه البته الحمدلله اما بدبختیش که خانه نکرده رو بروی تاجیک شب و شب در کجا توخی میگیره تاجیک با تاجیک پودکشپ کرده شدن از خدا نمیترسه اگر او کزوری بره در نیا جنگل همدیگری تو بکشه من اومگه آرام شم خیلی آرام شم که دیده شدم در پیش چشم خودم یگان ازبک مورا نپدر نکرد او روز یگان ملت دیگه نه تاجیک خودمو این از برای خدا گاو زنید بیست منم تریزای رس کنم از برای خدا گاو زنید اگر در دوشنبه مثالی گفت من برادر افغان خفه نشن افغان ازبک می اومدن کار میکنن در یک مثال میگم در یک رایونی لینسکیو بین همدیگر پلاپودکاشپ و اوشا حقارت کنن میکنن چیکار شو میکنیم میگرفتیم همونجا نابود شو میکنیم مثالی گفت در میایم در اینجا کار میکنیم نون و نمک شو میخوریم لپودکاشپ میکنیم بین همدیگر حقارت یا او بچه‌ای که لپودکاشپ میکنن و یا کانتوج گناهگار نیست انمو پسرینیکایی که سازداوت کردن همون جنگ خودشو نابودیدن ان ما یا گناهگار من خواهش میکنم ان ما را بقپن با جوابگاری کشیده شما حرکت مش به خاطر الله نکنه ای تاجیکیم الحمدلله که ما مسلمانیم ایتاک در بعد همین کراکوس من بچه کراکوس چیکار کردن کارشو ندارم وای پلیت که روسیه و تاجیکستان و بین وایان و خداوند صبر تیا مادر و پدرش من غم میخورم برای هم بچه‌ای که قبیدیانشو برای چی میگم پدرش غم میخورم اما بعد کراکوس کدام روزی چی میگن خشم مهاجر دید گرچند من شهروندی روسیه و من تاجیکم در ایروپورت میایم بعد هم کراکوس ازبک میگذره قرقیز میگذره گروزین ارمیان همه میگذره تاجیک استودگی правильно آخی نو یک مایده دمی خش کشیده شدیم برای که مثال میگم حکومت تاجیکستان در اینجا پرزیدنت اوجا مقصد پیشواز گرفت ولادیمیر پوتین یا مایده زندگی خوب دیده شده مهاجر دمش نو هات شده است با اچن علاتو با پدن علاتو یا پسرینیکو حرم خوراشو گفته شدم برای دل نالانون با این خطوط پادلیت نکرده خسته لپودکاشپ بچه‌های بیچاره که فراست ندارن بیای بریم 3 روز در اوجا اول جمع کردن این کاکی لپودکاشپ سانشپا کرده بودیم این جنگ کلونش آخرون من خیلی آرام گفت زنم به خاطر خدا دل میسوزه والله قسم او بدبختایی که جنگ داختن گریختن و یا نیستن
و یا نابودن کوفته سودیانشو. اما بیچارهایی که در اونجا قریب 3000 یا 2500 خطا نکنم تاجیک کار میکنه. نوی مسکو ساخته است. من اونجا چند بار مقصد دوره تربوز فروشی تربوز بردم. ما برای تربوز برای کوریرایی که عذاب کشیده هستن اونجا چند تا چایخونه های تاجیک بود و یا را محکم کردیان. تاجیکا را دپارتاسیا دارن، رسول جالب دارن. ببینید چقدر ماشینا را شکستن، یکم اتجارا اوچه حقارت کنی باگیجا میزنی بمبره هست پسرین که هرون الله لعنتون کنه، پروردگار نابودتون کنه که همه جا را ایسو با بچهای کوچه را میارن ایسو بچه تاجیک با تاجیک میخندن مو. الله همه مور بخشش کجون گاب زن که ما سرم وایرون شید ای بای با کجا میریم چوای کن میکنیم ای تاجیک کمه چه تو برادر اختا دیل نشه بالا پودکا بشه در قبرستان یه وقت جنگ شده بود خطا نکنه بچه چی نو من نمیگم اونجا کاری ساز کردن نو برای ملت کردن خستن خچونا نشون دادن اینجا تو چه خیلی خطا نشون میدی میگن یا وحشیان ایش وایش بالا پودکا میزنن تو دیل این همه یکی بالا پودکا زدی در پشت سرش فکر نکنی همه کودک داره برای 15000 برای 12000 همه یکی بمب را هم خیر تو فکر نکنی باید کودک داره اچه داره یک زندگی داره اینا بردن این تمخم کرده کو کدام ده همجای گاب زده دوشنو میکنه کو یک کس بره همجا یک تاشا یک پاداش کنه یک ام خلبش بره همون بیگناهاش میگم گناهگاراش خوب کردن با میگم مورا دپارتات سمنه با میگم روسکی افشین مورا غمی تمام پشتی این لعنتی روسکی افشین را نمیگیرم خواهش میکنم بیدار شیم همین حرکت میکنیم ایکور سیو برویم برن که همه وحشی گرفتن اون پاسرینیکو اینجا اون پاسرینیکو که حرام خود بین خودشون تقسیم کردن نتونستن با بچه‌ها را دولت دادن آوردن بین خود جنگ کردن سودان الله همه ما را هدایت کنه بخشش اکا جون بخشش با خدا من دل میسوم گفتم ویدیو کنم بعد میگم پدنالات ایروی همین خسته خایب کرده سودا ایروی همین خسته ویدیو کرده سودا من ویدیو کنم کیا ویدیو میکنم با 4 تاجیک خدمت ویدیو میکنم 4 تا ازبکی که تاجیکی میدونه 4 تا افغان تاجیکی میدونه 4 تا هندو تاجیکی میخونه میگم او باش شپوشا تو بلاگری پدنالات خسته ویدیوش کرده خایب کرده والله من نکردم ویدیو بچه‌ای که ویدیو کردن کارشون ندارم هر کدومش مننی خچا گفت فکری خچا گفت نو ایزو میکشم الله لعنت کنه همون شخصی را که مهاجر افغان میکنه حق مهاجر میخره حق یتیم میخره الله لعنتش کنه الله لعنت کنه تهمت شه همین کسی ته نمیفره برای همین افیر اینجا چی نکنه مو به خاطر خدا میگم راست میگه ولی میگه خدا 3 بار موی سر چست دوباره سلام کال میشه استم غم خریا میگه سر با کال میشه فکر بسیار نکن به خاطر خدا گام میزنم بدرو در نمو چی میگن بیگولای همه قنچ خونش در خدا باشو ما امروز نیم ساعت گفتم ایش بابایش حقارت کنه ایش به سری بایش آدم بیارک باز یک گروه بچه را قبیده بردیم به خاطر که در تیک توک مادر تا حقارت کرد انا ایتکاری رفتن او بچه را لط کنه او بدبخت رفته پشتی وایش زایولین است بچهای تاجیک بردن 5 6 کش مقام کردن تاجیک زایولین نویسته تاجیک میزنه این زور بر در رنگ رنگی نموین غفور دیگرو برآمد کنه نیمش ایست بچه کوچه میشه نیمش اینجا حقارت کنک میشه تو مادر تا اگر زور میبدی یا ازبک قسط نه تنها مادر ویس اولاد اجداد ما حقارت کرد میرفتیم اینجا گوش میکشیدی فقط با سری تاجیک خدمت زوریم فقط کنی تاجیک خدمت میکنیم خدا حال میکنم بخش کالی جون